اومدیم تفنگبادی چینی رو روی اشیاء مختلف تست کنیم. یکی از این اشیا شیشه است. دومی چی بود؟ دومی هم شیشه ولی کلفتر. بعدیش هم فومه. بعدیش هم که چوبه. اینا رو به ترتیب قوی بودن چیدیم. اولی درست سبکه، دومی هم سبکه، سومی یکم متوسطه و آخری که قول مرحله آخره. خب امیر جان بیار از من خب اینا چینی به این صورت باز میشه. اینجا یه بیلبیلکی داره میزنیش اینجا تا میشکنی. خب الان ما اومدیم اون شیشه اولی ها تست کنیم. بیا ازش فیلم بگیر. خب این شیشه است، شیشه عادیه. دومی شیشه ضخیم‌تره، این هم فومه، آخری هم چوبه. خب فعلا شما از اینجا فیلم بگیر که ما تیر بزنیم. از اون شیشه اولیه تیر اول از اون ور بریم. خب 1 2 3. خب بله تست اول عالی بود. شیشه‌مون شکست. امیرم که میشه گفت یه تفنگباز عالیه. خب اینم دومی هم بزنیم. خب بچه ها بچه یه دقیقه این مگسه کشی شما ویدیو رو استاپ میکنیم بعد دوباره میام. خب بچه ها الان امیر میخواد یه شیشه دومیه رو بزنه. این شیشه هم ضخامتش خیلی خوبه، بزرگه، ضخامتش زیاده. خب امیر بزن. 1 2 3. بله بچه ها این شیشه خیلی ضخیمه. الان یه تست دوم هم انجام میدیم که ببینیم شاید تست دوم تونست بشکنتش. بچه ها لایک و فالو، لایک و سابسکرایب یادتون نره. حتما هم کامنت های خوب بذارید. نه بچه ها تفنگ چینی، تفنگبادی چینی اینقدر قدرتشو نداره که بتونه یه شیشه خیلی ضخیم رو بکره کنه و بشکنه. الان میریم تست دوم روی فوم، تست سوم روی فوم. خب بچه ها ما اومدیم که تست فوم بزنیم. خب بچه ها فومو قشنگ سوراخ کرد. اومد ببین، اومد از اینجا هم در اومد، بعد خورد به این ایزوگام. اگه دقت کنید اینجا یه سوراخ خیلی بزرگم درسته. خب بچه ها اینم میخوایم تقویتش کنیم. میخوایم یه لایه دیگه ببینید، این میخوایم یه لایه دیگه بهش اضافه کنیم که بتونیم ببینیم قدرتش بیشتر میشه. قدرتش زیاد هست، بیشتر هست یا نه. الان میذارم. خب امیر بزن. خب بچه ها ببینیم چیکار کرد. بچه ها سوراخ اولی این بود، الان این بود. خب بچه ها 2 تا رو سوراخ کرد. 2 تا رو سوراخ کرد بچه ها. ببینید اینجا اومد، از اونجا اومد داخل، اینجا رفت بیرون، از اینجا اومد داخل، اینجا رفت بیرون. بچه ها عالیه، عالی. حتما اگه میخواین تفنگبادی چینی یا کرال آرمز رو بگیرید. کرال آرمز
کنار آلماس. خب الان تست چهارم رو میخوایم روی یه دونه چوب انجام بدیم. بچه ها اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما برای بقیه بفرستیدش که اونا هم بتونن ببینن. خب بچه ها ما اومدیم یکم دورتر از چوب بگیر اسکندر. این هم از سوراخ که انجام داد بریم از پشت رد شده. نه رد نشده. ولی خیلی سخته واقعا همچین چوبی رو بتونه سوراخ کنه. خب بچه ها ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. این تفنگ بازی ماه. لایک و سابسکرایب یادتون نره. اگر از ویدیو خوشتون اومد کامنت بذارید و برای بقیه بفرستید.